وقتی تئاتر رو شروع کردم از سبک نمایش عروسکی تأثیر گرفتم. تئاتر باید برای من ساده شده و گروتسک باشه. تقریبا یه حالت مکانیکی، انگار یکی با نخ هدایت میکنه. دنیا برای من اون شکلیه. دنیا برای من گروتسک، ابسورد، مسخره و دردناک. همش همینطوریه. تئاتر شما رو تئاتر ابسورد یا همون تئاتر پوچی میگن. پوچی برای شما دقیقاً چه معنی میده؟ سوال خیلی سختیه. اگه بخوام ادامه بدم باید خشممو رو سر خدا خالی کنم. به نظرم زندگی پوچه؟ نه پوچ نیست. زندگی پوچ نیست، تاریخ پوچ نیست. اینا خیلی هم منطقی هستن. زندگی قابل توضیحه. میتونی بفهمی اتفاقات چرا میافتن. چیزی در درون ما پوچ نیست. وجود خود ماست که برای من غیر قابل تصور و تعمقه. البته اصلا نمیدونم چرا. نمیدونم. این سوالات شالودگی نمایشنامه‌هایی هستن که شما می‌نویسین و مردم تو اونا با هم حرف میزنن، اما عمیقاً ارتباطی با هم دیگه برقرار نمی‌کنن. اونا همیشه ارتباط برقرار نمی‌کنن. در عمیق‌ترین لحظات احساس می‌کنم که با من ارتباط برقرار نمی‌کنن. شاید با هم دیگه ارتباط برقرار کنن. شاید چیزایی میگن که من نمیگیرم، حرفای احمقانه و دیوانه‌وار.